این شما و این نمایندگی ایران بلژیک رقابت رو میزبانم با سربلندی تیم ملی کشورمون همراه کوالیفیکاسیون بلند برای استفاده تاریخی شد برمیگرده. حالا میتونم خیلی سریع بهتون بگم ترکیب دو تیم بلژیک هیپوکورتو، دکوینتر، مهرشهر، انبوی، نونیه در خط دفاعی.
علیزاده، صالح اردانی، رامین رضاییان، سعید عزت اللهی، سامان قدوس. ماکسیموم دفاعی کرد. اردانی توپ گرفت اما نتونستن حفظش کنن. بیشتر از تیم بلژیک ساله‌های سختی این خطا رو انجام داد. تیم را فرامی بود. سختی این قضیه قرار گرفته. إنه جزئيات بشكل مباشر. في شخص يكون أنفش ما عندهم مكان